أينما كنا أينما بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. درباره نماز تهجد چند حدیث برای شما خواهیم گذاشت که اول در حق پیامبر ما نماز تهجد فرض بود صلی الله علیه و سلم. در حق امتانشان این مستحب است. برای همین وقتی که مادرمان عایشه رضی الله عنها را پرسیدند که چگونگی نماز پیامبر کدام وقت میخواندند، مادرمان عایشه گفتند که در اول شب خواب میکردند و در آخر شب میخستند نماز میخواندند، سپس باز به کورپهشان میدر آمدند. وقتی که مؤذن اذان گفت، پیامبر صلی الله علیه و سلم به نماز میرفتند. اگر جنوب بودند غسل میکردند، اگر جنوب نبودند طهارت میکردند و به مسجد میرفتند. و اینچنین حدیث وارد شده است که تمام پیامبرها عملشان ببینید که مانند است. و عبدالله ابن عمرو ابن عاص حدیث روایت میکنند، میگن که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند محبوب ترین نماز در نزد الله این نماز داوود است و محبوب ترین روزه داوود علیه السلام می باشد. داوود علیه السلام نیمی شب تا نیمی شب خواب میکردند. از اول شب خواب میکردند تا نیمی شب، سپس نصف شب بیدار میشدند و سه یکی حصه همان شب را به نماز میگذراندند. نماز تهجد میگویند. و ینام سدسه و شش یک حصه آخر را نیز خواب میکردند. ببینید، و یصوم یوما و یفطر یوما، یک روز روزه میگرفتند، یک روز روزه را میخوردند. عبدالله ابن عمرو همچنان این یک روز روزه میگرفتند، یک روز روزه را میخوردند. و یکی از عابدترین صحابه این عبدالله ابن عمرو ابن عاص بودند که قرآن رو هر روز ختم میکردند. برای همین باید ما مسلمانان، پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن که هر کسی که از خوابش بیدار شد و اینچنین همسرش رو بیدار بکند و دو رکعت نماز تهجد بخواند که در نزد الله آنها از ذکر کننده ها نوشته می شوند. کدام ما این به این حدیث عمل میکنیم؟ وقتی که به نماز خستیم، نماز تهجد، همسر خود رو بیدار بکنیم و نماز بخونیم. نماز تهجد پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند دو رکعت میخونیم. وقتی که دو رکعت خواندیم و دو طرف سلام میدهیم، سپس با دو رکعت میخونیم. پیامبر میگفتند که اگر شما از صبح صادق دمیدن ترسیدید، ویتر واجب رو یک رکعت بخونید. پیامبر صلی الله علیه و سلم ویتر واجب رو یک رکعت خواندن نیست، 3 رکعت هم نیست خواندن، 5 رکعت هم نیست خواندن. عایشه مادر ما میگفتند که 5 رکعت رو به یگان تشهد میخوندن. هم این حدیث در آمده است که در مسلم یوتیر من ذلك بخمس لا یجلس فی شیء الا فی آخره، در آخر 5 رکعت می نشستند. ما باید به سنت های پیامبر صلی الله علیه و سلم پایبند باشیم. پیامبر صلی الله علیه و سلم نمازی سنتی بامداد و ویتر واجب را چه در سفر چه در مقیمی یگان بار ترک نکردند، الا وقتهای اندک یک بار دو بار ترک کردند، دیگر ترک نکردند. باید ما پایبند سنت های
پیامبر صلی الله علیه و سلم بودیم. پیامبر صلی الله علیه و سلم به اهلشون و بیرگانشون دخترشون حریص بودن، می اومدن به خانه فاطمه آیا نماز تهجد رو خواندید؟ می پرسیدن. روز حدیث وارد شده است که فاطمه میگن که نه ما امروز نخوندیم، روح ما در دست الله هست، اگر ما رو الله موفق گردون میخیزیم به نماز تهجد. پیامبر صلی الله علیه و سلم غمگین شدن، این نماز تهجد رو به اهلشون همیشه پیشنهاد میکردن بخوانید میگفتن. ما نیز به کارهای دین حریص باشیم با فرزندان خود، با اهل خود. این بود درباره نماز تهجد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.